نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن. به همسرانت و دخترانت و زنان مؤمنان بگو چادرهای خود را بر خویش فرو افکنند. این پوشش به این که به پاک دامنی شناخته شوند نزدیک تر است و بدین ترتیب مورد آزار قرار نمی گیرند و الله آمرزنده مهربان است. نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي.